سلام، من دکتر آریان آزادی هستم و برگشتیم با یه برنامه دیگه که یه سوال دیگه واسه شما جواب بدیم. این سوال رو من خیلی گرفتم از خیلیا، ازم پرسیدن، چند تا ایمیل گرفتیم که گفتن که ساید افکت کاریوپرکتیک چیه؟ یعنی نگاتیو ساید افکت داره، مشکلاتی میشه پیش بیاد واسه پیشنت و واسه مریض طولانی یا even in the short term. و راستشو بخواین کاریوپرکتیک آنچنان ساید افکت نگاتیوی نداره. با کاریوپرکتیک آدم خیلی حس خوبی دست میاد و دارین هلث اسپاین رو داریم کیپ میکنیم. همه چی باید تکون بخوره و if you don't use it you lose it. این یک جمله خیلی قدیمی هست که تا به همه چی هم میشه کانکتش کرد. if you don't use it you lose it، یعنی اگه استفاده نکنین از دست میدین. خب این همین کانسپت واسه ستون فقرات میاد. موقعی که دو تا استخون با هم کنار هم هستن و استفادهش نمیدین، یعنی تکون نمیخورن جوری که باید بخورن، خب اون جوینت از دست بیشتر سریعتر از دست میره تا جوینت های دیگه. و برای همین ما دوست داریم که با adjustment همه چی رو تکون بدیم، اون جوینت هایی که درست تکون نمیخورن رو تکون بدیم. ساید افکتی واقعا راستش بخواین زیاد نداره. ساید افکت ها شاید یه ذره سورنس باشه بعد از adjustment، اونم همه سورنس رو نمیگیرن، بعضی ها میگیرن و سورنس با درد یه ذره فرق داره. اینی که مثلا شما اگه بگیم چند وقت ورزش نکردین، برین مثلا یه بازی فوتبال بکنین یا یه بازی بسکتبال بکنین، روز بعدش یه ذره شاید پاهاتون سور باشه برای اینکه عادت نداشته عضلاتون به ورزش. اینم همینه، موقعی که بدن عادت نداشته باشه به adjustment شاید اولش یه ذره سور باشه، اما به جز اون زیاد چیز دیگه ای نیست که شما از کاریوپرکتیک ترن آف بکنه یا بترسین. خیلی از پیشنت همون واسه اولین بار میان، شاید یه ذره ترس داشته باشن، نمیدونن چیه و من با پیشنت هم خیلی خوب کار میکنم که بهشون میگم exactly میخوایم الان چی کار بکنیم. همینجوری یه دفعه نمیرم توی adjustment یا توی اگزم، هر کاری میخوام بکنم کامیونیکیت میکنم با پیشنت که پیشنت 100% بدونه الان اوکی داریم چیکار میکنیم و این یه ذره بهتره واسه پیشنت ها، یه فیلینگ بهتری میگیرن، میگن خب اوکی الان دکتر میخواد این کارو بکنه یا الان میخواد مثلا به کمرم دست بزنه، گردنم دست بزنه یا هرچی. و با صحبت کردن با پیشنت و کامیونیکیت کردن با پیشنت هامون میتونیم کامفورت رو ببریم یه ذره بالاتر و پیشنت هامون کامفورتبل باشن و مکسیموم بنفیت رو از کاریوپرکتیک adjustment بگیرن. میگم راستشو بخواین ساید افکت نگاتیو آنچنان نداره. آدم شاید یه ذره سور باشه اما به جز اون زیاد چیز دیگه نیست. خیلی حس خوبی به دست میگیرین بعد از adjustment. حس میکنین که بازتر شده کمرتون، حس میکنین که عضلاتون ریلکس تر شدن و اصلا صافتر نشستین. این پاسچری که جدیدن که نه توی بگیم مثلا 50 سال اخیر خیلی دارن میرن توش، اینه که این شونه ها داره میاد جلو با سلفون ها، با لپتاپ هایی که الان جدیدن اومده، همه رفتن تو این پاسچره که شونه ها میاد جلو، گردن میره جلو و کمر قوز میشه. ما خیلی کمک میکنیم که این پاسچر رو درست کنیم. این پاسچر خوب نیست واسه کمر. ستون فقرات باید سه تا کرو داشته باشه و این کرو ها خیلی نچرالن واسه کمرمون. این کرو ها رو از دست بدیم مشکلات ایجاد میشه و ما با adjustment میتونیم این کرو ها رو برگردونیم و این پاسچر مردم رو درست کنیم که مکسیموم هلت رو داشته باشن و مکسیموم بنفیت رو از کاریوپرکتیک بگیرن.
اینم از برنامه امروزمون. انشالله که بیشتر اینفورمیشن رو گرفتین از ساید افکت های کایروپرکتیک و انشالله دفعه دیگه برنامه دیگه میبینیمتون. اگه سوال دیگه داشتین لطفا توی کامنت سکشنمون یه کامنت برامون بذارین یا یه ایمیل برامون بفرستین. من خوشحال میشم تو برنامه بعدی این سوالها رو واسهتون جواب بدم. تا برنامه بعدی، خداحافظ شما.